چرا شاعران نامدار ایرانی هیچگاه دل خوشی از یهودیان نداشتند؟ باورتون نمیشه تا انتها ببینید. مولانا، خاقانی، سعدی و حتی فردوسی بزرگ هم اشعاری در وصف اونها دارند. در ادبیات فارسی هر کجا که صحبت از یهود و یهودیا بوده از لفظ تحقیرآمیز جهود استفاده کردن که معانی مختلفی داره. مثلا فردوسی بزرگ در داستان نوشساد و کسری میگه اگر فر یزدان برو تافتی، جهود اندرو راه کی یافتی. در اینجا جهود به عنوان قومی متعصب معرفی میشه که هیچ وقت هدایت نمیشن و حرف حق در اونها راهی نداره. نظامی گنجوی هم در داستان گلایه های فرهاد از شیرین میگه خیالت را پرستش نمودم و گر جرمی جز این دارم جهودم. در اینجا جهود به معنای یک جرم بزرگه، یعنی اگه به جز پرستش خیال تو و عشق به تو کار دیگه ای کردم به من بگو جهود. سعدی بزرگ هم خدای خودش رو اینطوری شکر میکنه: خدایی که دشمنان ما رو به هم مشغول کرده. سپاسدار خدای لطیف دانا را که لطف کرد و به هم برگماشت اعدا را. همیشه باد خصومت جهود و ترسا را که مرگ هر دو طرف تهنیت بود ما را. اینجا ترسا به معنای مبلغان مسیحی و جهود همون مبلغان یهودی هستند.